خب دوستان سلام، چطورید؟ خیلی خوش اومدید به یک ویدیو دیگه از کانال H4X پنل. آقا اصلا حال میکنید دیگه، دیلی آپلود شدم، دارم یوتیوبو میترکونم دیگه. دمتون گرم، حمایت کردیم ویدیو قبلی هم. و اینکه آره آقا امروز اومدم یه پنل موبایل خفن آوردم براتون. یه پنل موبایل گاد اصلا برید تست کنید، حال میده. این همون قبلی از قبلی خیلی تلگرام پی وی گرفتم که خوب بودش و نظرتون خوب بود دربارش. و اینکه آره آقا امروز هم یه دونه عین همون رو بردم. این البته یه ذره بهتر از اونه. بریم یه دو سه مچ لاین ولف اسپو کنیم و رمز رو من داخلش بگم بهتون دیگه. تا آخر ویدیو ببینید چون رمزا رو گفتم یا اول میگم یا وسط میگم یا آخر دیگه. تا آخر ویدیو همراه ما باشید، همه جا رو ببینید. اوکی برو بریم. خب آقا اس شد این مچمونم. دوستان خیلی همین چند روز پیش که ویدیو گذاشتم، یعنی همین دیروز، امروز من برام زیاد پیام اومد که درباره این پنلایی که خریدنیه، گفتیم پنل فروشی داریم. پیام اومد که یا علی چه منوی شدن کل صاف زدن. خب آره پیام اومده بود که تست داره این پنل فروشیتون که ببینیم سالمه پنلش یا نه. گفتم آقا نه اینو تست نداره حقیقتا. میگم اگه مشکلی باشه تو بنر هم نوشتم، میتونید ما پولشو برمیگردونیم بهتون. پس اصلا در مورد که مشکل داشته باشه تعظیم میکنیم. بله سنس من دوستان خیلی خوبه. لالک موش داره میشه. آره آقا این گفتم پنلمون تست نداره دیگه، ولی تضمین کردیم که خراب مراب یه وقت نباشه. نگاه چه خالی، وای خالی کرد زد. من سنس نچیدم دارم خیلی بد پلی میدم. میبینید نمیتونم بزنم، اصلا هیچ سنسی چیزی نچیدم. ببینید سنسیتیویتی مثلا به چخ رفته. اینها نگاه هیچ کدومو اوکی نکردم. ایکس و وای هم نچیدم هنوز، رجیت هم نزدم. برم یه سر کانال H4X پنل دوست تا رجیت بزنم. حاجی یارو هر کاری میکنه. منم هر کاری میکنم ببرم دو دوش. بله گفتم آقا سنس نچیدم دیگه، اگه دارم بد پلی میدم به بزرگی خودتون ببخشید. اصلا من اسنایپرم، گان نمیزنم، ولی حالا گانم اگه سنس بچینم خوب میزنم. خب اگه حروم زاده رو نگاه. وای وست کش شدیم. چه باحال از یخ میزنه، بغلی یخ میزنه. دوستان دو رقم اول رمز 19. دو رقم اول رمز 19. آره داداشیه. بگم که خیلی هم حمایت کرده بودید ویدیو قبلی، دمتونم گرم. راستی اگه پنل اشتراکی چیزی دارید حتما. وای چرا نزدمش. گفتم آقا اگه پنل اشتراکی چیزی دارید حتما توی پیوی بنده یا پیوی کرکرها بذارید. پنل اشتراکی گفتم هر پنلی دارید که هر جوریه برامون بفرستید پیوی کرکرامون. اگه لازم به کرک هست کرک کنیم و اینکه آره دیگه، یا اگه نیستم بذاریم براتون کنم. تو تلگرام 4 تا پیوی براتون گذاشتم، هر کدوم خاصی میتونیم پیام بدید. البته من خودم میگم کرکر نیستم بنده. 3 تا پیوی های دیگه بهشون پیام بدید، چون من میگم خودم کرکر نیستم. برای پنل پی سی من میذارم، رجیتینا هم میذارم، سنسیتیویتی هم میذارم، ولی خب میگم چون آپدیت شده الان دیگه سنسیتیویتی اینا دیگه دستم نمیاد که بذارم. رجیت هم همینطور اگه دستم میاد حتما میذارم تو کانال. الان تو کانال پره، کلی هم داریم بدون رمز میذاریم، همشون لاگینی ان. اینکه آره بردش کنید. یه حرومزاده الان چی الان داشت تو مکس بین مکس 7
حمایت کنید آقا، سابسکرایب کن تا اینجا اومدی سابسکرایب کنید. اسنپ بگیرم؟ آره اسنپ بذار بگیرم زدی کاسمون تموم کنم. آقا رقم سوم 4 تا رقم ها، رقم اول گفتم، رقم سوم هم 2، رقم سوم هم 2. ای چرا نزدم اون یکیو؟ میگم اصلا خیلی عجیبه بچه، بازیم خراب شده، این نیستش بازی هست. کیری دارم باز چیز خیلی هم کامنت گذاشتید چرا انقدر فوش میدی؟ آره حاجی من ویدیو پیش خیلی زیاد فوش شدم، ولی آقا هندزفری گرون نیست اونقدر. خب آقا اومدیم دسته بعدی. اینه دیزرت نگیریم به نظر من گفتم سنسم خراب مرابه یهو میزنم به چخ میرم. گفتم آقا هر پنلی هم دارید میتونید پی خودم یک کرک رو بفرستید، ویدیو مالک هم میتونید بفرستید دیگه، اونم کرک میکنه. وای یاجی یارو یکی از خوبهای مصر، منم یکی از خوبهای افغانستان. بچه ها راستی کانال تلگراممونم بازم من میگم این پایین میاد الان، برید حتما سرچ کنید، حتما ساب کنید. فکر کنم یه 20 نفر میخواد تا بشه یکایی. حاجی این چرا نمیزنه؟ آره گفتم 20 تا کلا میخواد تا برسیم به یک آدمش گرم لایک داد. شما هم پس چون این لایک داد شما هم این الان ویدیو رو لایک کنید دیگه. ویدیو پیشم لایک کردید، دمتون گرم آقا، عشقید به قرآن نمیدونستم اونقدر حمایت میکنید، دمتون گرم قلبید. ببین اگه اینطوری حمایت کنید به خدا من میگم هر چی بخواید بازیتون رو خوب کنه براتون میذارم. تو تلگرام میگم من همه جوره تیممون داره پنل میذاره و همشون دارن صرف کار خیلی پنل خاطر میگم اگه پنل چیزی دارید بیاین پی وی با 4 نفر تا بازم بذاریم برای بچه‌ها. کانال دیدی اینطوری بیاد برات سنس بده داداش. کانال دیدی؟ نه دیدی تو ندیدی دیگه. ببین از این کانال ببین ساب کن الان، ببین این راندو میزنم رقم آخرم میگم بهت مشتی. ساب کن. وای نت رفته، ما کسی که نتش میره رو مگه بچه ها میزنیم؟ بابا نمیزنیم، کی گفته؟ مثلا این کار رو انجام نمی. آقا رقم آخر هم چیز شدی ایسکا شدی و دیگه رقم آخر من نمیگم اینجا، نه شوخی الان میگم. رقم آخرم 5، رقم آخر 5. نظر ویدیو رو رد کن الان، برو سریع بردار ببین تا آخر ببین داداش، دارم زحمت میکشم. وای نبین داداش، نه برو، به نظر من اول ویدیو برو بیرون تا من اینو باتشو بزنم. خب بچه‌ها اینم بود از این ویدیو، امیدوارم که لذت کافی رو برده باشید. گفتم بازم دیلی آپلود شدیم، دارم ویدیوها رو تکی میذارم. فایلی هم که تو این ویدیو رمزشو گفتم توی تلگرام قرار دادم، تلگرامم گفتم هم تو دیسکریپشن هم تو کامنت ها پین کردم، هم گفتم اون پایین میاد، الانم یه بار دیگه میارمش. و اینکه دمتون گرم حمایت میکنید دیگه، سابسکرایب کن تا ویدیو بعدی به دست برسه و دوباره از این پنلا بذارم. فعلا خدافظ.